از هر شماره یک بازیکن خفن. امروز یه گردونه گذاشتیم از بهترین و عجیب ترین شماره پیرنای فوتبال. پس این گردونه رو می‌چرخونیم و هر شماره که از توش در بیاد، مثلا 7، باید بهترین شماره 7 فوتبال پیدا کنیم و مستقیم بیاریمش تو ترکیب. میریم سراغ اولین گردونه رو می‌چرخونیمش. ان شاءالله که شماره 7 کریستیانو رونالدو بیاد توی تیم. 10 تو رو خدا شماره 10 ولی نه، پس رفتیم سریعا سرچ کردیم بهترین شماره 10 تاریخ تا ببینیم چه کسایی رو واسه همون میاره. پله و مارادونا ناکامورا هم ده بوده، اما از اونجایی که کارت مارادونا و پله رو نداشتیم، مسی اومد توی ترکیب. پس بریم سراغ بازیکن بعدی. 7 ببین، 7 و ندی خدا شاهده خیلی ظلمه. نه بده هم نه، 3 خوبه. نرا رو 22، الهی شکر. چی الهی شکر؟ ما اصلا 3 نمیشناسیم. اون که تاریخ حالا نمیشه. پس از اونجایی که به جز پپه کسی دیگه یا نمیشناختیم، سرچ کردیم بهترین شماره 3 تاریخ فوتبال تا بهترینشو پیدا کنیم. نداریم کلا شماره 3 نداریم. تموم شد ویدیو. شیلینی پس رنگش از پپه بالاتر. پس از اونجایی که رنگ شیلینی بالاتر از پپه بود اومد توی ترکیب. آقا من موندم شماره 63 چه مثلا بهترین بازیکنی رو داره آخه. یه هفت خواهش میکنم، ببین الان باید 7 در بیاد. 7 اصلا نداریم اینجا. 76 چش کدوم خریار میپوشه؟ معذرت میخوام، راجبه بهترین شماره 76 تاریخ فوتبال هیچ ایده ای نداشتم، پس باید میگشتیم. اصلا 76 نداریم ما. اینا کجا در شفشنکو میپوشیده حاجی؟ خب الان ما نداریمش که. هر چی گشتیم ما جز شفشنکو کسی نبود که شماره 76 بپوشه. تابع گزینه آشنا خورد. سپاهان شماره 76 کسی میپوشه؟ استاراد سنگرمان شماره 76 سپاهان مگه این 76 میپوشه؟ حاجی نوشته اینها پیام نیازمند. واقعا 76 میپوشید از اون سپاهان؟ باورم نمیشه حاجی، نیازمند رو میتونیم بیاریم؟ خدا شکرت دیوانه شدم. پس رفتیم پیام نیازمند رو خریدیم و مستقیم وارد ترکیب. چاو شماره 23 رامین رضاییان رو میتونیم بدیم. آقا بچرخون خدا، این سری یه شماره زیر 10 بده، خواهش میکنم از شما. 18 اوه وای گفتم 90 داد. 18 اما از اونجایی که از برونو فرناندز خیلی بدمون میومد، پس سرچ کردیم تا ببینیم بهتر از اونم هست یا نه. اوه اسکولز، پس اسکولز به عنوان بهترین شماره 18 تاریخ وارد ترکیب. چاو آقا اینا شماره 7 و بده بریم دیگه. 20 صحابو شماره 7 داد. 92 عالی شد. 92 واقعا نمیشناسم، ولی میدونم زاپاتا فکر کنم 90 میپوشه. حتی یک درس هم فکر نمیکردم کسی توی فوتبال باشه که شماره 92 رو بپوشه، پس سرچ کردم. اصلا نداشتم آقا، 92 کسی نمیپوشیده. دیوانه نیستن که این همه شماره، همه 7 یا 10 میپوشه. اشراوی پیداش کردم. پس رفتیم خریدیمش و به عنوان بهترین شماره 92 تاریخ وارد ترکیب شد. 7 کو اینو بده دیگه، احساس میکنم میده. تو رو خدا همینجا وایستم. کریستیانو رونالدو. پس این بار بدون اینکه فکر بکنیم مستقیم کریستیانو رونالدو وارد ترکیب. چاو اصلا سلطان اومد تو تیم. راستی دکور اونم کاملا جدید شده. اگر که کامنت های این ویدیو به 2000 یا 1500 تا برسه، اولین روم تور کل تاریخ چند رو خواهیم داشت. بستگی به شما داره، واقعا دوست داریم. این کارت های پشت سر رو هم که داریم میبینید زیاد نمیذارم معلوم بشه. این کارت و اون کارت واسه اولین باره که توی ایران ساخته شده. اگه دوست داشتین تو روم تور فقط نشون میدم. ببین دیگه من از شما هیچ چیز دیگه ای نمیخوام. همین تیم رو به قول آقای فرگوسن، زیدان رو با 11 تا چوب بدی میبریم. حالا هرچی دو بده خسروی دار. 34 شماره 34 رو برام خیلی آشنا بود، ولی نمیدونستم که تا الان بهترین بازیکنی که اینو میپوشیده کدوم بود. ببین اینجا ما ژاکا رو داریم، وند بیک هم هست، بازیکنای دیگه هم بودن که شماره 34 میپوشیدن، اما از اونجایی که ژاکا اسم بزرگتری بود مستقیم اومد توی ترکیب. خدا وکیلی عجب تیمی شده، جدی دارم میگم. اصلا دفاع هر چی بده نه دیگه، یه دفاع چپ خوب بد بده وگرنه میگی. آقا من گولیتو میخوام، گولیت فکر کنم 80 خورده ای بوده، بده 80 خورده ای رو بیارمش اگه اون بوده. 12 خیلی فکر کردم تا ببینم بزرگترین بازیکنی که شماره 12 میپوشیده کی بوده، اما نمیدونست. پس بازم رفتیم سرچ کردیم، اما یه گزینه آشنا بهم. مارسلو چرا به ذهن خودم نرسیده بود؟ پس رفتیم مارسلو هم با چشمانی باز خریدیم و وارد ترکیب شو. به نظرم الان بهترین حالتش اینه که بهمون شماره 11 رو بده، یا اینکه شماره 9 نه همون 11 رو بده بهمون که بتونیم نیمار بیاریم، شاید جاشو بتونیم با مسی عوض کنیم یا بیاریم به جای اشراوی. خاک تو سرت. 15 آخه. معذرت میخوام.
آقا راموس. پس راموس همواره ترکیب شد. الان یه دونه شماره 23 کو. 23 کو. پیداش نمی‌کنم. یه 23 بدی رامین رضایان اومده دپاراس. همین شماره 23 بده. یه دپاراس اومده بگیم 5 بده پویولو بیاریم. آلیشو شماره 80 از همه دفاعمو شماره 80 هم. در ناامیدی که فکر می‌کردم شماره 80 اصلا به درد تیممون نمی‌خوره. معجزه رخ داد. رونالدینیو یادم نبود. پس رونالدینیو به عنوان بهترین بازیکن شماره 80 تاریخ وارد ترکیب شد. حالا فقط به یه دفاع راست نیاز داشتیم تا بهترین تیم جهانو بچین. وای از روی دو رد شدیم. 29 آخه. و میساکا شماره 29 دفاع راسته. بیار همینو. پس و میساکا هم به عنوان آخرین بازیکن ترکیبو کامل کرد. با ترکیبی که از بدنی شماره های تاریخ فوتبال چیدیم به سمت بازی اول میرویم. اولین حریف دیویژن 3 2900 خورده از ما 200 قوی تره. از ما 200 قوی تره. پس چرا داری دست میزنی؟ این ترکیب ما شد اما ترکیب حریف. تو دیواری بیش نیستی بلینگام 105 هم داشته باشی میبرمت. اوه چه لباسیه این لباس جدیده. دوستان عزیز بگی وسطو این سان بکن نیست دوستان من دارم به شما میگم ای کشید میپره رونالدینیو رامین از اونجا رونالدو رو چی؟ حتی واسه اونا؟ بابا این خیلی داره به کسیرش بازی میکنه احساس میکنه فیروز کرمی سر مربیش بابا این چه گل مفتی خورد شوت کن همون شوت بابا شوت کن دیگه بابا این هد لامصب به تو بزن بده مسی مسی بکار رونالدو مسی لیونل مسی دیگه این گله خیلی عالی اصلا لباسمون یه چیز دیگه است لباس دروازه یه چیز دیگه است لوگو تیم یه چیز دیگه است منم یه چیز دیگه پوشیدم بده من برو گم شو داروین نیوزو بگی داروین نیوزو بگیرین عالی شد عالی شد عالی شد چه توپی لو دادیم خاک تو سرم کنن خاک تو سرت خدا شاده خاک تو سرت مگه میشه اینقدر یه بازیکن کودن نفهم وای رونالدینیو وای رونالدینیو پاس رونالدینیو شوتش فوک توی دروازه است دقیقه 78 چه گولی زدم به یارو وسطو بگی وسطو بگی ببینم سان نکنه سان نکنه سان نکنه آه! بزن کریستیانو رونالدو یه پاس میده حالا اونجا رونالدینیو هم هست پاس رونالدینیو الچرابی حرکت میکنه اونجا رونالدینیو خودش حرکت کرده رونالدینیو رفت واسه ارسال رونالدینیو ارسال بیرون پاش یا حضرت عباس وای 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 نونیز داروین نونیز به وسط تر قطع میشه وای خدا باید نیبردمت اولین بازی رو مساوی کردیم و یه امتیاز ازش به دست آوردیم پس بعد میرفتیم سراغ بازی دوم ولی این بار ترجیح دادیم نقطه ضعف تیمو که الشاراوی باشه به جای رونالدینیو عوض کنیم این ترکیب ما اما ترکیب حریف وای بابا حریف خیلی بسته بازی میکرد پس بنابراین باید بازی کنم اونو به سمت گوشه میبردیم تا باز کنم وسط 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 خطرناکه ارسال میخواد بکنه روی دروازه لیونل مسی به سمت تیر دوم خدای شکرت سلطان اسکولز میرسونه به لیونل مسی نگر رو چه مسی ارسال مسی روی تیر دوم از چراوی تیر دروازه گل بارکلا اینو میگن تیم حالا اینجا با کجاش استوب کرد نیما نیما چه نرو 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 دیگه نگفتم اینقدر نرو او خطریه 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 رونالدو پیام نیازم بگی دیگه سلکتت کردم رونالدو توپ رو میگیره اونجا ضد حمله اسکولز شوتش توی دروازه تا تو از این غلط ها نکنی عزیزم تو دفاع پاس زرت و زورت ندی همیشه پرس از جلو جواب میده من زرت گل میخوری الچراوی میاره عقبتر دوباره میخواد دوباره تو نگرد داشته همچنان الچراوی ارسال رونالدو در آورد مثل شوت شوت بازی فکر کنم باید یه نفر رو اینجا ناقص کنم وگرنه یعنی میره گلر رو میزنه اوه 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 دمیج کرد نیاز من رونالدو رو شما داشته باش فقط آره حدیث من نشستم به در نگاه میکنم دریچه آه میکشد رونالدو حرکتش شوته رونالدو به دقیقه نمیکشه گلو میزنه اسکولز کجا رو شوت کردی دمیج کرد و میساکا تو برگرفته میتونیم برنیز حمله بذاریم اونجا رونالدو هم هست دریبل زیبا از ون میساکا رفتیم و سرسال هاکتون سرت
تیره به این قشنگی زدم ری ترکیبی که با آنالیز خودش چیده بود خیلی خوب بود، پس می‌رسیم از گوشه بهشون صدمه بزنیم، پس همین ترکیبو نگه داشتیم. یک پاس زیبا رونالدینیو، حرکت قشنگش، رونالدینیو پاس رو میده، حرکت رونالدینیو، یه حرکت زیباست، میرسونیم به اون گوشه، رونالدو شوت، ارسال بلند، رونالدو هد شاریشو میزنه، آلچراوی شوت، آلچراوی بیرون، خودو گوس به کلت، واقعا داری زیبا بازی میکنی. بگیر اونو، بگیر اونو، بگیر، خطریه. شانس آوردیم خدا شاهده. رونالدو پاس زیبا رو میرسونه به اون آلچراوی احمق، توپ رو میگیره آلچراوی، توپ رو میگیره آلچراوی، کاتش تو دروازه هست، اینه قدرت ماز پسگیری توپ. نمو جان مارسلو شما رو قشنگ، آره هم تمام بازی رو 4-2 ایران میبره. حالا با برده که به دست آوردیم 3 امتیاز گرفتیم و به سمت بازی دوم میرویم، اما قبلش از اونجایی که آخرین ترکیبمون واقعا عالی بود ترجیح دادیم باز دوباره بازی کنیم و رونالدینیو به جای آلچراوی تعویض بشه. آخریش 3041 و اما ترکیب حریف اینم وسطش خیلی بسته است، پس بعد از گوشه ها بریم. دروازه‌بانش هیچی نیست، بده گوشه، بده گوشه، بده گوشه. رونالدینیو حرکت کرده اونجا، ارسال چه میتونه انجام بده؟ آلچراوی این رسونه لیونل مسی، لیونل مسی دبل تاچ قشنگ، اسکوز ارسالش، رونالدینیو ارسال به تیر دوم، خطرناک میتونه باشه اگه نگیرمش. وای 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 دفکون رونالدینیو، فرون آقا ماسکاری قشنگ، رونالدو رو را میدازیم اونجا، رونالدو زر میسرف، میزنیم ما، میزنیم ما، کجا میزنیم، دادیم اون بر. دروازه خالیه، دروازه خالیه، برو کلو همین دیپایو بگی، دیپایو بگی، دیپایو بگی، نره نیمار جونیور میبره به سمت گوشه، ببینیم چی، برون پدرش، بزن سوتو، سوتو بزن، سوتو بزن، دستم خاموش شد، دستم خاموش شد، دستم خاموش شد، دستم خاموش شده، بزن بره یه جوری، بزن بره چون بگیرش، بگی سان نکنه، بگی بیرون. رونالدو پاس رو میده اونجا، رونالدو شوتش، لواندوفسکی خطرناک میتونه باشه، نیازمند در میاره، بگیرید لیونل مسی، لیونل مسی شوت، چطوری اونو در آورد؟ همه بازیکن ها، دروازه‌بان، همه اضافه شدن واسه هد زنی. ارسال مسی روی تیر دومه، اگه اشتباه نکنم باید بزنیم. منم برای این بازی آخرم مساوی میکنیم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این دوتا ویدیو هم ببینید. دمتون گرم.